سلام و وقت شما بخیر. به اولین گفتگوی زنان علیه آپارتاید خوش آمدید. در این مجمع روی چالش‌ها، تبعیض‌ها و امید زنان در افغانستان صحبت خواهیم کرد. در این برنامه میزبان 3 مهمان گرامی هستیم. خانم شکریه بارگزی، سفیر پیشین افغانستان در نروژ، خانم شهرزاد اکبر، رئیس پیشین کمیسیون مستقل حقوق بشر در افغانستان و بانو مروه از افغانستان را با خود داریم. قبل از آن که گفتگو را آغاز کنیم، ویدیویی را با هم نگاه می‌کنیم. آپارتاید چیست؟ آپارتاید واژه‌ای که در تاریخ با تبعیض و بی‌عدالتی گره خورده است. این کلمه از زبان افریقایی گرفته شده و به معنای جدایی و تفکیک است. اما این فقط یک واژه نیست، بلکه نمادی از یک نظام سرکوبگر است که بر اساس آن گروهی از جامعه از حقوق اساسی خود محروم می شوند. در افریقای جنوبی از سال 1948 تا 1994 به مدت 46 سال آپارتاید نژادی حاکم بود. سیستمی که مردم را بر اساس رنگ پوستشان از یکدیگر جدا می کرد. در این نظام سیاه پوستان، رنگین پوستان و هندی ها از سفید پوستان جدا شدند و از حقوق اولیه مانند حق رأی، تحصیل و زندگی در مناطق خاص محروم بودند. اما این سیستم سرانجام در سال 1994 با انتخاب نلسون ماندلا به عنوان اولین رئیس جمهوری سیاه‌پوست با مقاومت‌های داخلی و فشارهای بین المللی پایان یافت. امروز در قرن 21 شکل دیگری از آپارتاید در افغانستان حاکم شده است. آپارتاید جنسیتی. پس از تسلط طالبان در سال 2021 زنان و دختران افغانستان از ابتدایی ترین حقوق انسانیشان محروم شدند. حق تحصیل ندارند، اجازه کار از ایشان گرفته شد، حضور در جامعه برایشان محدود شده است، سفر بدون همراهی مرد برایشان غیر ممکن است و حتی حق انتخاب لباس و سبک زندگی از بین رفته است. این اقدامات عملاً نیمی از جمعیت کشور را به شهروندان درجه 2 تبدیل کرده است، فقط به دلیل اینکه زن هستند. زنان و دختران افغانستان در حال حاضر تحت محدودیت‌های زندگی می‌کنند که حتی در آپارتاید نژادی افریقای جنوبی نیز سابقه نداشته است. در 3.5 سال گذشته زنان افغانستان در سراسر جهان به طور خستگی ناپذیر تلاش کرده اند تا این موضوع را در سطح بین المللی مطرح کنند. آنها در خیابانها، در جلسات سازمان ملل، در نشست‌های بین المللی و از طریق رسانه‌ها فریاد زدند که آنچه در افغانستان جریان دارد نه فقط نقض حقوق بشر بلکه آپارتاید جنسیتی هست. زنان در افغانستان با وجود خطر دستگیری، شکنجه و مرگ همچنان شجاعانه به خیابان‌ها آمدند و با بلند کردن صدای خود از جامعه بین المللی درخواست دارند که آپارتاید جنسیتی را در افغانستان به رسمیت بشناسند و برای پایان دادن به آن گام‌های عملی بردارند. در سال 2023 سازمان ملل و گروه‌های حقوق بشری رسما استفاده از واژه آپارتاید جنسیتی را برای توصیف وضعیت زنان در افغانستان مطرح کردند. این نخستین باری بود که یک رژیم سرکوبگر به دلیل محدودیت‌های سازمان یافته علیه زنان با این عنوان روبرو شد. با این حال جامعه جهانی هنوز به اقدام عملی و جدی برای پایان دادن به این آپارتاید نرسیده است. در حالی که نلسون ماندلا و مردم افریقای جنوبی توانستند با همبستگی داخلی و حمایت بین المللی آپارتاید نژادی را شکست دهند، زنان افغانستان نیز در تلاشند تا با همبستگی جهانی آپارتاید جنسیتی را به تاریخ بسپارند.
اما این تنها در صورت امکان پذیر است که جامعه جهانی به ندای آنها پاسخ دهد و سکوت را بشکند. بحث را با مروه جان از افغانستان شروع میکنیم. تشکر از اینکه حضور پیدا کردین. میشه بر ما بگین بعد از اینکه افغانستان توسط طالبان اشغال شد زندگی شما چگونه تغییر کرد؟ با نام خدا. سلام خدمت همه مهمانای گرامی. بعد از بازگشت دوباره طالبان به افغانستان همگی شاهد از این هستیم که طالبان تبعیض سیستماتیک را علیه زنای افغانستان اعمال کردند و باعث شدند که زنای افغانستان آنچه در طی 2 دهه با تلاش و زحمات فراوان به دست آورده بود یک شبه نابود شود. باعث شد که زنای افغانستان از حقوق اساسی و اولیه زندگی خود باز بمانند. وضع محدودیت‌های روزافزون طالبان باعث شده که روحیه زنها آسیب شدیدی ببینه. باعث شده که زنای افغانستان در وضعیت روحی و روانی بدی قرار بگیرن. حتی بعضی‌ها دست به خودکشی زدن و بعضی‌ها تن به ازدواج اجباری دادن. این وضعیت که هر روز محدودیت‌های جدیدی بالای زنها وضع میشه که از بستن مکاتب و دانشگاه گرفته تا منع کار زنها در ادارات دولتی و خصوصی همیش باعث شده که وضعیت زنها طی این 4 سال هر روز بدتر و بدتر شده بره و زنای افغانستان هر روز با این وضعیت، با این ممنوعیت ها، با همه اینا دست و پنجه نرم میکنن و شرایطی است که طی 4 سال سپری کردن و همیشه طالبان، متسبای طالبان که در سطح شهر هستند زنها را به بازداشت و شکنجه به بهانه‌های مختلف حجاب و نداشتن محرم اخطار و بازداشت و شکنجه میکنن. تشکر بسیار زیاد. خانم اکبر، موارد را که مروه جان اشاره کردن میگن آپارتاید جنسیتی. اگر شما بیشتر در این مورد بگین که آپارتاید جنسیتی چی مفهوم را بازتاب میته و چگونه میتونیم در مورد وضعیت زنان این واژه را به کار ببریم؟ تشکر بسیار خانم سادات. خب مفهوم آپارتاید جنسیتی اتفاقا مفهوم آپارتاید از افریقا به ما میاد، از آفریقای جنوبی و از مبارزاتی که در آفریقای جنوبی در برابر نژاد پرستی و استعمار انجام گرفته. استعمار سفیدپوستا و نژاد پرستی سفیدپوستا در برابر جمعیت بومی آفریقای جنوبی که سیاه‌پوست و رنگین پوست هستند عمدتاً. و به این مفهوم آپارتاید یک مفهوم غربی نیست، یک مفهوم است که زاده جهان غیر غربی است در واقع. و مفهوم آپارتاید جنسیتی را که زنای افغانستان به کار میبرن الهام گرفته از وضعیتی که در آفریقای جنوبی جریان داشت که یک شاخصی که مورد کنترل شما نیست، مثل نژاد یا مثل جنسیت در قسمت افغانستان. یعنی ما انتخاب نمیکنیم که دختر یا زن به دنیا میاییم، تصمیم است که ما نمیگیریم. ولی وقتی که یک نفر بر مبنای جنسیتش، یک چیزی که خودش انتخاب نکرده، به خاطر زن بودن یا دختر بودنش مورد تبعیض نظاممند قرار میگیره و گسترده، یعنی اگر در تمام جوامع یک تبعیض در برابر زنها وجود داره، متاسفانه در اکثر جوامع جهان تبعیض در برابر زنها وجود داره، در کشورهای منطقه و همسایه ما وجود داره، ولی نوع تبعیض که در افغانستان متفاوت است که یک آپارتاید جنسیتی میسازه است که این تبعیض از سوی حاکما صورت میگیره که در قسمت افغانستان طالبان هستن، نظاممند است. یعنی که ادارات و قوانین وجود دارن برای اینکه این تبعیض صورت بگیره در برابر زنان، مثلا قانون امر بالمعروف و دیگر قوانین و فرمانهای طالبان مثلا مکتب رفتن دخترها را یا کار زنها را ممنوع قرار میده و همچنان گسترده است. به این معنی نیست که در یک ولایت باشه یا در یک قریه باشه رسم مردم باشه، بر اساس اعتقادات مذهبی یا فرهنگی یک گروه از مردم باشه. این به صورت گسترده در تمام افغانستان و بر تمام زنای افغان اعمال میشه. و به دلیل هم ایرا یک نظام آپارتاید جنسیتی ما میگیم که نه تنهایی که گسترده و هدفمند است، بل علاوه یک دلیل دوام حاکمیت گروه حاکم است. یعنی طالبان حاضر هستند که بسیار چیزا را به خطر بندازن ولی از موضع خود در مورد زنا عقب نشینی نکنن و دیدگاه خود در مورد زنا و پالیسی خود در مورد زنا یک بخش اساسی حکومت داری خود میدانند. همین دلیل زنا در داخل افغانستان حتی در دوره اول که طالبان در قدرت بودند در مورد وضعیت زنان در افغانستان به عنوان آپارتاید جنسیتی صحبت شده و در این دوره دوباره همین بحث برای رسمیت شناسی آپارتاید جنسیتی و خواندن یک وضعیت آپارتاید جنسیتی به خاطر که مشابه به هیچ جای دیگه در دنیا نیست، این بحث دوباره مطرح شده.
بسیار تشکر خانم بارگزئی. امو رقمی که در ویدیو دیدیم و امی رقمی که خانم شهرزاد هم برش اشاره کرد، نلسون ماندلا تانست با مبارزش جهان را متوجه آپارتاید جنسیتی بسازه و او را به رسمیت بشناسن و مواردی را که خانم اکبر در گپایشان اشاره کردن، به این فکر میکنین که چرا بعض نظام ها نابرابری جنسیتی را به عنوان بخشی از فرهنگ یا دین توجیه میکنن؟ مثل که ما در افغانستان میبینیم طالبان میگن که شریعت گفته که زنها باید کار نکنن و درس نخوانن. چطور میتون با این روایت مقابله کرد به نظر شما؟ سپاس. اولا ما میخوایم به مروه جان بگیم که شما تاریخ افغانستان میسازین و صحیح است که اگر یک وقفه برای تعلیم و تحصیل آمده، روزهای دشوار و سالهای پر از اندوه را سپری میکنین، اما با وجود از او هم شما هستین که تاریخ مبارزات سیاسی زنان جهانه با استقامت و پایداریتان رقم زدین و هر کدام شما که به اصطلاح معلم میشین برای کهترهایی که از شما هست، اونهایی که از شما که از لحاظ تعلیم و تحصیل و سن در رده های پایانی هستی، خودش نوع مبارزه و فعالیت مؤثر در افغانستان شناخته میشه. آپارتاید افریقا ماندار او هم بیان کننده آشکار نوع نظام برتری طلب یا سلطت طلب به اساس نژاد بوده که خب مردم افریقا هم مثلا افریقای جنوبی سالهای زیاده را اونها مبارزه کردن، قربانی دادن تا بالاخره در منشور روم بر اساس همو قانونش که آپارتاید که همو جداسازی هست، اما قسمی که دقیق خانم اکبر بهش پرداختن به اساس آنچه که سیستماتیک است، گسترده هست و در اختیار انسان نیست، مثل که نژادش باشه، جنسش باشه، جغرافیایی که تولد میشه و سایر موارد که متاسفانه به دست ما نیست. آپارتاید نژادی یک بود قضیه و یک تاریخ شرم‌آور جهان است و البته از لحاظ بار اخلاقی هم به می خاطرم هست که جهان غرب در برابر کلمه آپارتاید یک رقم اساسیت نشان میتن، یعنی به سادگی حاضر نیستن که امیر بپردازن قبول کنن و به اصطلاح وقت رازی که یک بار حقوقی گران ضد انسانی تاریخی را بر دوش از اینا میگذارن. اما وقتی که ما بحث از آپارتاید جنسیتی میزنیم، این کاملا یک بحث متفاوت است و هیچ گاهی ما ایره نمیتونیم بگیریم و بگوییم که مثلا موضوع دین هست یا موضوع رسم و رواج هست. افغانستان از 4 سال اول طالبان مسلمان نشده. اتفاقا مردم افغانستان پدرکلانای طالبان شاید مسلمانای به مراتب بهتر بوده باشند نسبت به نواسایشان یا بچه هایشان که امروز در افغانستان حاکم هستند. از لحاظ فرهنگ و تنوع فرهنگی و قومی و ملیتی و زبانی و دینی هم افغانستان همیشه یک سرزمین بوده که تنوعش وجود داشته، یک دست نبوده. پس بنان من فکر میکنم وقتی که خود قرآن میایه و امر میکنه که اقرا، یعنی بخوان، ببینید وقت امریه هست و طالب مانعی نمی میشه، این در حقیقت خود از اینا آنچه را که انجام میتن بر ضد دین است. یک. دوم، وقتی شما میبینین که کشورهای اسلامی میاین که به اصطلاح در جهان امروز اسلام بزرگترین مرجع هست، با اونا میگن که تعلیم و تحصیل و کار حق زنان هست به اساس دین، بنان من فکر میکنم طالبان مطلقاً خل سلام میشن از لحاظ توجیه دینی که اینا میکنن بر محدودیت هایی که اینا بر زنان افغانستان وضع کردن. در ضمن فراموش نکنیم که طالبان از هر وسیله که اینا تانستن استفاده کنن بهره جستن برای محدودسازی زنان و مردم افغانستان. یعنی تنها زنان افغانستان نیست که امروز در زیر رژیم آپارتاید جنسیتی طالبان زندگی خود سپری میکنه. وقتی که شما میبینید در مجموع حقوق بشری انسانها در افغانستان ابتدایی ترین و اساسی ترین حقشان به اساس یک سند تعریف نشده،
خود طالبان صلاحیت و حیطه که تا کجا اینا مسئولیت دارن و صلاحیتشان چیست مشخص نشده. از رهبر طالبان همچنان وقت شما میبینین هر فرمانش بر محدود سازی هست و هیچ فرمانش بر پیشرفت و به اصطلاح برابری نیستی، خود نشان میده که انگیزه از اینا بیشتر انگیزه های خودباورانه و خودمنشا هست تا ای که ما بریم بگیم و این به اصطلاح یک تاریخ دینی داره یا به اصطلاح دین ای گپ گفته یا رسوم و عنعنات. شما میبینید در جهان اسلام امروز و دیروز، نه تنها امروز بلکه دیروز هم، بهترین مهندسین زنان مشهور که شما میبینین آثارش از زنان مسلمان است. از لحاظ تیوری که میبینین بهترین هایشان بوده. از لحاظ لیدرشپ در جهان سیاست هم که میبینین بسیاری کشورها هست که با حضور زنان سیاست های مثبت در کشورهایشان رقم خورده. من فکر نکنم که ما بیایم در اینجا بحث کنیم که آنچه که طالب انجام میده یک کار دینی است یا غیر دینی است. اول نحوه حکومتداری از اینا غیر دینی هست. امیر همیشه کسی است که در خدمت مردم می باشه و مردم بهش مراجعه کرده میتونه، اما امیر طالبان کسی است که هیچ کسی رو ندیده. دوم، بیت المال مال مردم می باشه. امروز بیت المال افغانستان مردم بهش دسترسی نداره. سوم، مسئولیت پذیری و عدالت وجود می داشته باشه. در نظام کنونی اتفاقا خود قوانین را که طالبان ساختن بر مردم یک شکل بی‌بندوباری را ایجاد کرده. بگونه مثال، شما وقتی می قانون امر به معروف و نهی از منکرش که می بینید، در اونجا اینا کسایی را که موظف ساختن که مردم به اصطلاح برای ترویج فرهنگ دین کمک کنن، اما میگه در صورتی که مثلا گپ از اینا شنیدن همیشه که اول یا معلوم نیست که این آدم خودش چقدر از دین آگاهی داره و کدام احکام دین ای باید تطبیق کنه. باز در یک وقت اینمی نفر یا می محتسب خودش هم پلیس میشه، هم سارنوال میشه، هم قاضی میشه و هم حکم اجرا میکنه. یعنی شما 4 صلاحیت از 4 اداره را بر یک نفر محدود کردین که خودش هم در حقیقت نقض ازی است که در جامعه اسلامی شما میفهمین که قضا کاملا یک رکن مستقل می باشه و بر اساس البته یک کسی که قاضی هم می باشه او هم باید وجوهات خود داشته باشه، صلاحیت قضایی خود داشته باشه، از لحاظ علم، معرفت، وضعیت فیزیکی، روانیش باید معلوم باشه، تعلیمش، تحصیلش. اما میایم اون چیزی که طالب من حیث ابزار بیشتر استفاده کرده. در ذهن بعض مردمی است که فکر میکنن که خب شاید بخشای مردم افغانستان باشه که هیچ به تعلیم علاقه نداره. گپ او نیست. ما ولایت های را داشتیم که مکاتب دخترها 5 تایم بود، یعنی در 5 شفت در یک روز شاگردا به دلیل کمبود مکاتب دخترانه حداقل امی جایی که امروز امیر از اینا هست، امیر طالبان در قندهار، ما لیسه زرغونه انا رفتم، لیسه عینو رفتم و در اونجا دیدم که مکاتب دخترانه 5 شفته بود. یعنی تشنگی مردم برای کسب تعلیم و تحصیل در کدام حد بود و وقتی که اینا یک بخش کلان جامعه را بودن، اینجا بحث تعلیم و تحصیل نیست، اینا از تمام حقوق انسانی و اسلامی مردم محروم ساختن، اجازه کار نمیتن. حالا که شما میبینین وقتی به تاریخ اسلام مراجعه میکنین، کسی که در صدر اسلام بود خودش یک تجارت پیشه بود و پیامبر اسلام پیشش کار میکرد. یعنی حتی دسترسی به ثروت زن هم امروز در افغانستان یک بحث شده که متاسفانه از دستش گرفته میشه. صلاحیت از این ندارن که از خود شرکت ها و ریاست ها یا NGO ها دفترها داشته باشن. به این خاطر است که من فکر میکنم آنچه را که طالبان انجام میتن به طور نظاممند، سیستماتیک و هدفمند زنان افغانستان اول و مردم افغانستان دوم اینا نشانه گرفتن تا از یک جامعه انسانی اسلامی اینا را بدور نگه دارن و این باعث میشه که افغانستان با گذشت هر روز مروه جان که گفت مشکلات اقتصادی زیاد میشه، مانع پیشرفت میشه، مشکلات روانی زیاد میشه و در مجموع ناهنجار میشه. هیچ چیزی در یک بالانس نیست. مردم صدا نداره، زنها صدا نداره و هیچ کس جز حاکمیت یک فرد که هست به یک دیکتاتوری جدا خطرناک داره پیش میبره نظام.
تشکر خانم بارگزای. مروه جان، من میخوایم از خودت بپرسم که در داخل افغانستان هستی، نظر خودت در مورد ازی که خانم بارگزای اشاره کردن که طالبان از صدای زنان میترسن. چرا فکر میکنی که طالبان از صدای خودت میترسه و از حضور خودت در داخل جامعه میترسه و امید داری که یک روز بتانی دوباره به دانشگاه برگردی یا خیر؟ طالبا از حضور زنا، از تحصیل زنا، از صدای زنا میترسن، چون میفهمن وقتی یک زن آگاه باشه، وقتی یک زن تحصیل کرده باشه قدرتمند است. چون میفهمن وقتی یک زن در رسانه، در دانشگاه، در ادارات مختلف حضور داشته باشه، باعث میشه که ساختار سنتی و استبدادی را که طالبا ایجاد کردن را به چالش میکشه. به همین دلیل است که طالبا به جای از اینکه جامعه را با زنا بسازن، زنا را از جامعه حذف میکنن و این دلیل اصلی است که طالبا از صدای زنا میترسن و در این 4 سال زنا را خواستن ساکت بسازن، از هر نوع محدودیت هایی را بالای زنا اعمال کردن. ولی با همه اینا ما زنای افغانستان امید داریم، امید به ای که یک روزی بالاخره این وضعیت پایان می‌یابد، چون هیچ ظلم ابدی نیست، چون هیچ حکومت ظالم و استبدادی نمیتونه وقتی که نیمی از جمعیت کشور را نادیده گرفته و حذف میکنه نمیتونه دوام پیدا بکنه. و ما این امید ما آخرین چیزی است که طالبان نمیتونه او را از ما بگیره و ما به این باور هستیم که دوباره روزی میرسه که ما قوی‌تر از قبل و متحدتر از قبل با آزادی و دانش و آموزش خود میرسیم. تشکر خانم بارگزای و مروه جان. خانم شهرزاد، در تازه ترین تحولات شاهد اعمال تحریم ها علیه رهبران طالبان بودیم و در این طرف ما شاهد تشکیل دادگاه مردمی بر زنان افغانستان بودیم بر رهبری چند نهاد حقوقی حقوق بشری که شما هم جز از او نهادها هستین و من میخوایم بپرسم که این اقدامات تا چه میزان میتونه تغییر بیاره برای زنای افغانستان، کمک کنه، میتونه که شما در اون دادگاه صداها و چهره‌هایی را از داخل افغانستان داشتین که تجربیاتشان را در زندگیشان زیر سلطه طالبان روایت کردن. فکر میکنین چقدر میتونه این اقدامات کمک کنه برای رساندن صدای زنای افغانستان؟ تشکر بسیار خانم سادات. و ما فقط میخواستم قبل از اینکه به پرسش شما پردازم بگویم که من بسیار خوشحال شدم از مروه جان میشنوم که امیدوار هستند، به خاطر از اینکه من فکر میکنم در مبارزه علیه استبداد امید بزرگترین اسلحه ماست و روزی که ما امید از دست دادیم امروز است که ما شکست خوردیم و تا زمانی که زنای افغانستان امید دارن به آینده بهتری، امید میتونه که ما رو بسیار کمک کنه برای ختم دوره تاریکی. در مورد محکمه مردمی بر زنای افغانستان، اولین اقدام از نوع خود بود که تمرکزش سر ازی بود که صدای قربانی‌ها و صدای کسایی که خودشان مستقیما زیر ستم طالب زندگی کردن و ستم طالب تجربه کردن، مستقیما و بی‌واسطه با جهان صحبت کنن در برابر یک هیئت قضات بین المللی. و 2 روز جلسات استماعیه که در مادرید اتفاق افتاد بسیار یک رویداد کلان بود از این لحاظ، نه تنها به خاطر از اینکه خب یک هیئت قضات بین المللی به این موارد گوش میداد، قبل از او یک کیفرنامه آماده شده بود، یک اتهامنامه که یک سند حقوقی است با تمام جزئیات که 4 نفر سارنوال افغان را آماده کرده بودند در مورد نوع سیستم نظاممندی که بر زنای افغانستان میره. نه تنها به دلیل این موارد بلکه به این دلیل که بسیار زیاد بیننده و شنونده در داخل افغانستان هم داشت و باز ما تماسایی را داشتیم از زنان و دختران در داخل افغانستان که میخواستن که میگفتن ما علاقمند بودم که شرکت کنم، کاش که ما میتونستم که روایت خود بیان کنم در این روند، کاش که صدای ما هم شنیده میشد. و ما طبعا به دلیل محدودیت زمانی که وجود داشت و به خاطر مسائل امنیتی فقط یک تعداد محدود در واقع 24 نفر شهادت دادن فقط از داخل و بیرون افغانستان، ولی نشان میده که چقدر سهم طالب گسترده و کلان است و در این حال شجاعت زنای افغانستان چقدر عظیم است که با وجودی که یک حکومت بسیار ستمگره که در مورد هر نوع محدودیت صحبت کنید، تنها خودت حتی اعضای خانواده‌ات ممکن است زندانی شوند یا ناپدید شوند یا کشته شوند، با وجود از این اشتیاق فراوان وجود داره که در برابر سیستم، در برابر بی‌عدالتی صحبت شود. و کسایی که از بیرون آمده بودند به شمول قضات، هرچند که از قضات از افغانستان بود ولی 7 قاضی دیگه و رسانه‌های بین المللی و متخصصین ملل متحد و کسای دیگه که در اتاق بودن یا یک جریان دنبال کردن به شمول کنگره زنای علمای زن در اندونزیا که هم نماینده داشتن در داخل اتاق که صحبت کرد در مورد وضعیت حقوق بشری زنها از دید اسلام
و همچنان دنبال کردن نهادهای در منطقه و در اندونزیا چجوره. تمام از اینا بر از اینا کلانترین مسئله نه تنها ستم طالب بود بلکه شجاعت زن افغانستان. این که زنها و دخترای افغانستان چقدر شجاع هستند، تسلیم ناپذیر هستند که در شرایط اینقدر دشوار که بسیاریشان بر ما گفتن بر ما قابل تصور نیست. اما عالم زن از اندونزیا دیروز بر من ایمیل کرده بود، میگفت که ما در جمع زنای کلانسن بودم، امروز نا ورزش میکردم، زنای مسلمان، و برشان گفتم که شما فکر میکنید یک گپ عادی است که ما میتونیم ورزش کنیم، ولی یک امتیاز بسیار کلان است، به خاطر از اینکه در بعض جای یک امتیاز بسیار کلان است، به خاطر که زنای افغانستان از همه یک مسئله ابتدایی که بیرون برن و ورزش کنن، حتی به قدم زدن بدون مزاحمت برن اما بدون نیاز به یک محرم برن، به می دسترسی ندارن. یعنی با وجود از این دوام میتن. یعنی پیام بسیار کلان را که بود این بود که پیام تنها مظلومیت نبود بلکه پیام مبارزه بود، پیام امید بود، پیام تسلیم ناپذیری بود. و در دنیایی که مردم از تنها روایت های شکست و روایت های تلخی و تاریکی خسته هستن، یک روایت امید بخش بود و ما امیدوار هستیم که بتانیم در دسامبر در واقع جلسه می باشه که قضات فیصله خود ارائه میکنن، که بعد از اون ما بتانیم فیصله قضات جمع پیام های شجاعت از داخل افغانستان بگیریم، با پارلمان ها بریم، با حکومت ها بریم، با خواستار اقدامات شویم. هیچ اقدام به تنهایی، یک یا دو یا سه اقدام به تنهایی نمیتونه متاسفانه وضعیت تغییر بده، ولی امیدوار هستم که محکمه باز یک راه تازه را بر اقدام بر ما باز کنه و یک اسلحه تازه در دست ما بده بر مبارزه با اسلام طالب. بسیار تشکر خانم بارگزای. مثل که خانم اکبر گفتن که هیچ اقدام تنهایی نتیجه نمیده. فکر میکنین که حضور مردا در کنار زنا چقدر میتونه کمک کنه برای زنا؟ به خاطر که شما در چند سال گذشته میبینین بیشتر شکایت زنا از داخل افغانستانی بوده که وقتی درهای مکتب برای دخترها بسته شد هیچ مرد به خیابان نرفتن که صدا بلند کنن. فکر میکنین چقدر تاثیرگذار است حضور مردا در کنار زنها در افغانستان؟ من فکر میکنم انگشت شمار مردایی بودن که به خاطر تعلیم، تحصیل و اعاده حقوق زنان افغانستان در کنار زنان افغانستان حتی در داخل افغانستان ایستاد شدن، راهی زندان شدن، فامیلشان عذاب دید، خودشان عذاب دیدن، بعضایشان هنوز هم در زندان به سر میبرن. و اما گله ما، شکایت ما من حیث یک خانم از اونهایی است که در بیرون از افغانستان زندگی میکنن. متاسفانه ما اونا را حضورشان بسیار فعال و گسترده ندیدیم. بدون شک وقتی که ما از یک آدرس جغرافیا صحبت میکنیم با یک نظام زن ستیز مواجه هستیم و به اصطلاح از وقتی که به یاد دارم گفته میشه که یک جامعه بسیار سنتی و مرد سالار و چی و چی، بالاخره باید کسای استاچن و تابوها را بشکنانند. اگر او چیزا را ما من حیث عیب حساب میکنیم پس همی جایش است. جایی که اصلا کسی به خاطر اظهار نظرش در مورد گروه های زن ستیز اصلا مورد مؤاخذه قرار نمیگیره. به هر حال من فکر میکنم وقتی ما میخوایم یک جامعه سعادتمند داشته باشیم، عدالت مدار و معلومدار حقوق محور در او حضور زنان و مردان در مبارزات سیاسی و مدنی حتمی هست. یکی تکمیل کننده دیگهش هست. ما برای مبارزه با مردان افغانستان بیرون نبرآمدیم. ما برای اعاده حقوق مردم افغانستان مخصوصا زنان افغانستان صدای خود بلند کردیم. پس ای چی ما بگویم چی نگویم فرض است برای اونهایی که تا امروز نتانستن حتی می ارزش 4 سال پیام هایی که از افغانستان بر از اینا می آید، محرومیتی را که زنان افغانستان در افغانستان میکشن، اگه اینا تا امروز هم درک نکنن. من فکر میکنم هر مبارزه، من کاملا موافق هستم با بانو شهرزاد که به تنهایی هیچ گروه، هیچ سازمان نمیتونه یک روند پیش ببره. موفقیت ما در امو اتحاد و همبستگی ما هست، موفقیت ما در حفظ ارزش های ما هست و موفقیت ما بر اساس اصول و پرنسیپ در پیش بردن مبارزه ما هست. امروز اگر زنان افغانستان تاریخ زنان جهان تغییر دادن، یعنی بحث آپارتاید جنسیتی یک بحث کاملا جدید است در مبارزات سیاسی زنان در سطح جهان. بحث از این که
محکمه جهانی جرایم ICC میآید و به اساس سیاست های طالبا که زن ستیزانه است رهبرشان محکوم می سازه به جنایت علیه بشریت. این یک حادثه تاریخی است. اگر امروز بر اساس عدم رعایت کنوانسیون سیدا در حاکمیت طالبان در افغانستان 4 کشور پیش قدم و تقریبا 20 کشور دیگه هم همراهشان ایستاده هستند و اینا را به محکمه بین‌المللی عدالت سازمان ملل میکشانند، این به این معناست که نمی تاریخ مبارزات سیاسی نه تنها زنان در افغانستان بلکه از جهان تغییر میده. و می خاطر هم است وقتی ما در یک گسترده افکار و اصول و پرنسیپ ها پیش میریم، بر مبنای از او میخوایم حقوق تامین شوه، به طور اتومات میبینیم که در بسا موارد ما بسیار دیدیم که اونهایی که غیر افغان هستند بیشتر در کنار ما ایستادگی کردن. اما به هر حال من فکر میکنم که زمان از این رسیده که ما باید صدای خود به نام انسانیت بلند کنیم، سوای از این که ما در کجا زندگی میکنیم و جنس ما چی هست. بسیار تشکر خانم بارگزای. مروه جان، میخوایم به عنوان سوال آخر از خودت بپرسم که اگر امروز پیام یا خواسته از جامعه جهانی و سازمان‌های بین‌المللی داشته باشی، چه انتظار از اونا داری تا برای زنای افغانستان انجام بدن؟ پیام به جامعه جهانی و سازمان مللی است که ما زنای افغانستان فراموش نکنه. نگذاره حضور طالبان در قدرت باعث عادی سازی ظلم و تبعیض شود. ما از جامعه جهانی و سازمان ملل نمیخواهیم فقط در گزارش‌هایشان از ما نام ببره. میخواهیم اقدامات عملی و مؤثر علیه رهبری طالبان انجام بده تا دوباره حقوق اساسی ما زنای افغانستان تامین و تضمین شود. ما زنای افغانستان خواهان مهربانی نیستیم. ما زنای افغانستان عدالت می‌خواهیم و تاریخ هیچ وقت فراموش نمی‌کنه که چی کسایی در این تاریکی چراغی برای ما روشن کردن. خیلی ممنون از حضورتان بانو شکریه بارگزای، بانو شهرزاد اکبر و بانو مروه. ممنون حضور پیدا کردین. خدا